خیلی خوش اومدید به خانواده لذت خیاطی. این بار میخوایم در مورد درآمد دلاری صحبت کنیم. طلا، دلار اصلا چه ربطی به خیاطی داره؟ ولی خب خیلی ربط داره. قبلش اینو بگم حسین آقا رو ما ریششو زدیم. سلام علیکم. شما نزدیم، من سلام با رضایت علیکم. خودم زدم. با رضایت خودت زدی دیگه. آره. باشه این راست میگه آقا. اون بنزینای محل ما به غریبه ما گفتیم همه رو زدیم، شما هم بگید زده، خوبیت نداره. ولی نگاش کنید، خدا وکیلی ویدیو قبلی رو نگاه کنید با الانشو ببینید چقدر تفاوت کرده. مهربون شدی الان به گوگلی مگولی اینجوری. آره مهربونم. آره بریم واسه ویدیو. ناصر مقدمجو. چند تا ویدیو قبلی ما در مورد درآمد دلاری صحبت کردیم و خب حسین آقای سلمانی ماهانجان در مورد خب تخصص دارن تو این زمینه، کلا فعالیت در فضای مجازی و صحبت‌های متاورس و اینا. خیلی گفتن آقای مقدم چه ربطی به من خیاط داره و اصلا چرا من باید اینو بدونم، یا اگر بدونم چطوری باید بدونم اینو، یعنی چجوری از کجا بفهم چجوری باید درآمد دلاری داشته باشم. نظرت چیه؟ نظرم اینه که باید با موجی که الان راه افتاده بری جلو. همه دارن الان، خیلی یا تو ایران دارن دور و بریام هم هستن، خیلی راحت دلاره رو دارن در میارن. یارو تو خونهش نشسته داره پول دلاری در میاره بدون اینکه کار سختی کنه. یه نکته وایسا گفت موجی که الان راه افتاده. این موج الان راه افتاده؟ نه خیلی وقت راه افتاده خب، ولی اولای موجه. این موجه خیلی بزرگتر میشه. بهت قول میدم تا 2 سال دیگه. به نظرت شروع این موج کی بوده؟ شروع این موج، ببین موجای مختلفی هست. اول از همه کریپتوکارنسیه که از تقریبا از سال 2012 شروع شد. خب یعنی چند سال پیش؟ میشه تقریبا 9 سال پیش. 9 سال پیش. خب که ارز دیجیتاله. خب بعد از اون اومدش رفت سمت متاورس، یعنی متاورس رو استارتشو زدن. بعد متاورس اومد NFT هم خب جزء شاخه‌های متاورس. الان همینجوری این موجه داره همینطوری بزرگتر میشه. یعنی بهت قول میدم 2 سال دیگه به یکی بگی NFT چیه میخنده، بهت مسخرت میکنه. یعنی میگه تو نمیدونی NFT چیه؟ بذار اولی خود کلیش کنیم. رفتی تو بحث متاورس و دارید وارد شاخه‌هاش میشی. من میخوام در مورد یه خود کلی‌تر، یعنی اون زیر ساخته، در مورد اون صحبت بکنم. به نظر من 50 سال بیشتر این موج را افتاده. آره تقریبا میشه. من یه چیزی بخوام بهت بگم. ببین اصلا یه حرفی که ما خیلی میشنویم، میگیم که هر جا میریم خرید بکنیم میگن گرون شده. چرا؟ آقا دلار رفته بالا. بعد میگه خب آقا شما نونوایی یا مثلا شما آرایشگری، تو چرا ربطی به طلا و دلار داری؟ نفت داره گرون میشه، به تو چه ارتباطی داره؟ تو چرا داری گرون میکنی؟ این به خاطر اینه که به نظر من ماها اطلاعات نداریم. دقیقاً مرتبطه. بذار یه مثال برات بزنم. این اصلا ربطی به متاورس و اینترنت و اینا نداره. اصلا درآمد دلاری از اول وجود داشته. از زمانی که دلار شد مرجع واحد پولی، خب که میان اصلا بر اون میسنجن، واحد پول اصلی دیگه. قبل اون مثلا با طلا میسنجیدن، الان هم با طلا میسنجن. آره قبل از اون که کلا طلا که از اول بوده. خب میخوام یه چیزی رو علمی برات باز بکنم، عزیزانی که خیاطن اینو بدونن. کلا فرقی نمیکنه که شماها چه شغلی دارید. دقت کنید، بیش از 80% مشاغل تو یک سری حوزه ها با همدیگه مشترکن، ربطی به حوزه شغلیت نداره. شما این اصول رو باید بدونی یا رعایت بکنی، حالا هر شغلی میخواد داشته باشی. تو بازار تا اونجا که من یادم میاد، یعنی از قبل از منم این قضیه بوده، همه چیز بر پایه دلار بود. چرا؟ شما واردات داریم، صادرات داریم، مرجع این واحد سنجش دلاره. چون من دارم مراودت میکنم.
یه چیز جالب بهت بگم، مثلا هر کشوری میخواد پول چاپ بکنه، بانک مرکزی بین‌المللی میگه آقا شما چقدر ذخایر طلا داری، میاد ذخایر طلا رو میسنجه، میگه شما الان انقدر اعتبار داری و انقدر اجازه داری پول چاپ بکنی. درست. چرا؟ معیار رو طلا میگیره. حالا من بازاری چجوری اینو محاسبه میکنم؟ دقت کن، اگر بازاری هستی، تولید میکنی، چه تولید مزونی، چه لباس، چه هر محصول دیگه ای، پولیو داری میاری تو اون حوزه کاریت، وقتی که پول رو وارد میکنی، مثلا 50 میلیون تومان شما داری تزریق میکنی به کارت، اون روز بشین بنویس که الان طلا چنده، دلار چنده. مثلا 3 ماه گذشته، خروجی که از این پول داری دریافت میکنی رو حالا دوباره بنویس و دوباره قیمت طلا و دلار رو هم دوباره به روز در بیار. حالا محاسبهش چجوری میشه؟ اگه گفتی چطوری میشه محاسبهش؟ 6.5 hours later. نمیدونم. مثلا ما میگیم که آقا من 3 ماه پیش 50 میلیون تومان تزریق کردم، اون موقع طلا بوده گرمی مثلا 1 میلیون، الان بعد از 3 ماه من 10 میلیون سود خالص در آوردم، حالا طلا چنده؟ یعنی اگر من کاسبی نمی کردم به جاش طلا می خریدم چقدر سود می کردم، یا دلار می خریدم چقدر سود می کردم. اینجا یه مبحث دیگه هم هست، یه معیار سنجش دیگه هم هست. اول طلا و دلار، بعد زمینه. اگر زمین یا ملک می خریدم چقدر سود می کردم. چرا ما با اینا محاسبه می کنیم؟ چون اینا معیار سنجشن، نه تو ایران، تو همه جا همینه. به خاطر همینه که تا یه ذره تورم میخوره، یه ذره بازار میخوابه، همه پولا رو برمی دارن میبرن طلا و دلار میخرن بلوکه میکنن. چرا؟ چون کسب کار، آفرین، چون کسب کارشون خروجیه رو نمیده. میگه اگه من این کار اشتباه 100% ها، این بازار رو کلا به نابودی میکشه. چرا ما بازاریا این کارو میکنیم؟ چون میگیم که آقا اگه من این کارو بکنم بیشتر سود میکنم. این یعنی ضعف اقتصاد، ضعف کسب و کارها و اون کلا اون صنعت و اون کشور محکوم به نابودیه. پس ماها باید چیکار بکنیم؟ باید این 2 تا 3 تا رو تو رأس کارمون، تو سنجشمون داشته باشیم و طوری کاسبی بکنیم، طوری حساب کتاب بکنیم که از روند رشد دلار و طلا و زمین جلو بیافتیم. درست. که فقط یه درصدی میتونن این کارو بکنن، ولی میتونن این کارو بکنن، نشدنی نیست. درست. حالا شما میگی الان با دلار و طلا و زمین چیز دارن میکنن، مقایسه میکنن خب درآمد رو. ولی من بهت قول میدم، حالا نمیگم زمان نزدیک، درست. 4 سال دیگه، 5 سال دیگه همه اینا رو میان با بیت کوین مقایسه میکنن، با اتریوم مقایسه میکنن. چون الان مثلا بیت کوین تو خیلی از کشورهای اروپایی، آمریکایی دستگاه خودپرداز بیت کوین هست. یعنی اونجا بیت کوین تو میدی، دلار میگیری میبری خرج می‌کنی. یعنی معیار سنجش داره عوض میشه. آره، داره و عوض ماها نباید ازش غافل بشیم دیگه. درسته. کلیت داری بله، اینو بله. میگی دیگه. خب الان سالیان ساله، نه 10 سال 20 سال 30 سال 40 سال، او الا ماشاءالله به اجداد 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 ما برمیگرده. زمانی که طلا کشف شد این قضیه وجود داشت، تا زمانی که انسان‌ها جایگزین شدن، جاگیر شدن، کشاورز شدن، حالا زمین ارزش پیدا کرد و واحد پولی اختراع شد. وقتی که سکه ضرب شد، حالا پول اومد شد معیار سنجش. درست. در کنار طلا و زمین. ولی الان موجی را افتاده که من در برنامه‌های قبلی و لایو ها توضیح دادم که اصلا کل دنیا تا الان دچار 3 تا موج بوده که دنیا متحول شد، که موج 4 رو 15 سال پیش بینی کردن
روی 10 تا چیز احتمال دادن که من تو لایوا گفتم. یکیش زندگی مجازی و همین موضوعی که شما داری حالا میگی. یه چیز جالبی بگم. همین موضوعی که تو برنامه قبلی گفتی، خب همش مثلا شما احتمال میدی که یه دونش بیاد؟ نه همش میاد، یکیش نه. بولتره، خیلی خب بزرگتره. نه الان مثلا لوازم دارم میبینم. ببین لوازم یدکی بدن انسان، هوش مصنوعی، زندگی در فضای مجازی، زندگی در فضا. خب ولی یه سری چیزا رو خب مثلا الان من دارم مثلا خیلی دنبال اینجور داستانا خب نگاه میکنم، داره همش با هم میاد. فکر کن همش با هم میاد چی میشه؟ اصلا دنیا وارد موج اصلا موج که دیگه چی بگم، مثلا دگرگون میشیم. سونامیه واقعا همینه، سونامیه. جلوش هم نمیشه گرفت. آره حالا نمیشه میخوای قبول جلوشو کن، گرفت. میخوای قبول نکن، نمیشه، اصلا زورمون نمیرسه که بخوایم جلوشو بگیریم. آقا یه زمانی میگفتن شما کامپیوتر بلد نباشی بی سوادی. من قشنگ یادمه، من 15 سالم بود این حرفا رو زیاد میشنیدم. الان دیدم واقعا اگه بلد نباشم بی سوادم. الان ما یه چیز دیگه داریم میگیم، اگر زندگی در فضای مجازی رو و کسب درآمد و کلا راه و روش زندگی کردن رو در فضای مجازی یاد نگیری، در آینده بعد قید خیلی چیزا رو بزنی. یه لباس بود خب داشتم به بچه‌ها نشون میدم، حالا عکسشو این ور میارم حالا ببینم کجا جا خالیه. اون لباسه رو به بچه‌ها نشون دادم، ازشون پرسیدم خب چقدر به این پول میدی بخری؟ خب اون لباس عکس، آره عکس یه لباس بود که NFT شده بود، طراحی بود. آره یارو عکسو گرفته بود تو یکی از سایتایی که مرجع NFTه، یعنی واسه فروش NFT و ترید کردنه، گذاشته بود واسه فروش. به همشون گفتم دیگه، بیشترینشو گفتن 300,000 بهش بود. 300,000 آره 300,000 تومن. خب بعد قیمتی که توی NFT داشت چقدر بود؟ 1 اتریوم. ما الان حساب کردیم شد لباسی که به هر کی نشون دادم گفتش 300,000 تومان، بیشتر به این پول نمیدم. بعد چون NFT شده بود $1,500 بود. الان اتریوم $1,500، قیمت اونم 1 اتریوم بود. شما حساب کن مثلا یه لباسی میگیری، آقا درست لباسه رو بگیر بفروش، ولی قبلش یه عکس بگیر. خب حالا یه کلاس عکاسی یه چیزی برو که بتونی یه عکس خوب بگیری ازش. اون عکس رو بردار NFTش کن. لباسه رو فروختی رفته ولی عکسشو داری، همون عکسشو NFT کردی، یهو میبینی آقا بعد یه حالت چیز داره، رقابتی داره. خب رقابتی چطوری؟ اون همینجوری الکی 1 اتریوم نشده، از نیم اتریوم مثلا شروع شده رسیده 1 اتریوم. مثلا شما رفتی اونجا آره مزایده‌ایه، قیمت گذاشته رفته بالا. آره شما مثلا رفتی گفتی آقا من نیم اتریوم به این NFT میدم، خب یکی اومده گفته، یکی گفته آقا 6 دهم اتریوم میدم. همینجوری اومده شده یهو 1 اتریوم. خب که اونم اینطوری نیست که درخواست بدن و واقعا اون پولو میدن که مزایده رو قشنگ مثل مزایده است. ببین الان میخوام به یه موضوعی برسم، دارم به چیزی دیگه فکر میکنم. الان مخاطب من خیاط مزوندار تولید کننده است، میگه خب من چیکار کنم با این اطلاعات؟ من چه ربطی به من داره؟ چه دخلی به من داره؟ خب من یه چیز دیگه میخوام بگم اگر من نمیتونم پول در بیارم، تنها دلیلش اینه که اطلاعات کافی ندارم. خیلی وقتها خیلی چیزها رو من نمیتونم درک بکنم چون نمیدونم چه چیزی داخلشه. وقتی یک نفر میاد برای من موضوع رو باز میکنه، میگم ای دل غافل، چرا من نتونستم این کارو بکنم؟ مثلا ما استوری میذاریم میگیم آقا الان حداقل درآمد یک خیاط که در منزل داره کار میکنه، نمیگم مزون لاکچری، حداقل دیگه ماهی 15-12 میلیون باید در بیاره. خب بعد میگن مگه میشه؟ ببین این مگه میشه هیچ کاری نشد نداره، شما فقط کافیه بدونی چطوری. حالا ما اینجا خیلی اتفاقات دیگه ای رو میبینیم. حالا بس چند روز سر چیه؟ سر همین پول است. خب الان همین تو همین مجموعه بس سر اینه که آقا چجوری باید پولو پیدا کنی. دقیقاً. چون نباید بگی پولو در میارم. اون موقعی میتونی بگی پولو در میارم که داری پولو چاپ میکنی. پولو یکی دیگه داره چاپ میکنه. تو باید بری پیداش کنی. پیدا کردنش سخت نیست، در آوردنش سخته. دقیقاً. دانش. خب شما اگه بدونی منبع کجاست، الکی نمیره کلنگ بزنی.
دقیقاً. وقتی بدونی آقا طلا اینوره، اینور رو شاله کلنگ نمیکنی. نمی‌زنی. مثلا الان به شما بگن که من به شما میگم خیاط باید ماهی دیگه مثلا اونی که مزون داره 40 تومن 50 تومن در بیاره، شما قبول نمیکنی. یه نفر به من میگه خیاط باید ماهی بالای 1 میلیارد درآمد داشته باشه، حالا من قبول نمیکنم. ولی میتونه داشته میگم باشه. آقا این عدد دیگه خیلی نجومیه. بعد وقتی میرم تو اینترنت و مثلا حسین آقا میاد یه همچین موردی یا نشونه من میده، من میبینم میشه در آورد. خیلی راحت. 1 میلیارد که پولی نبود تو این قضیه. یه خیاط الان خیلی هم ممکنه بگن آقای مقدم چرا خودت 1 میلیارد در نمیاری؟ چون وقت نمیکنی. نه ببین اینم هست، چون من مسیرم در مسیر کارآفرینی و آموزشه. خب من الان بیزینس نمی کنم، دارم آموزش میدم. ولی خب واقعیت اگر من الان 1 میلیارد ماهی از طرف لباس دوختن در نمیارم، آقا راحت دارم میگم من خودم در اون سطح اطلاعات ندارم. حالا یه سری برنامه وقتم نذاشتم براش که برم اطلاعاتمو کامل بکنم که از اون مسیر بتونم این پولو به دست بیارم. چون الان رسالت من شده آموزش دادن، شده این که شما خیاط عزیز، هنرجوی عزیز رو از ماهی 2 میلیون 3 میلیون بیارم رو مثلا 15-20 میلیون. دارم رو این انرژی میذارم. همه هنرجوی من میدونن که من اصلا بحث NFT و فضای مجازی رو بذاریم کنار، من آموزش رو جمع کنم، تولید خودم رو به صورت سنتی شروع کنم، 5 برابر الانم درآمد کسب میکنم. خب حالا گفتی تولید خودت، الان یه خیاط خب روزی چند تا میتونه مثلا لباس طراحی کنه و بدوزه؟ تنها باشه؟ نه دیگه، حالا مثلا یه کمک دستی چیزی داشته، حالا 1-2 تا کمک دستم داشته باشه، من میانگین بگیرم روزی 3 تا لباس فوق العاده عالی، یعنی با جزئیات زیاد، با جزئیات و با طراح دوخت همه چی طراح تمیز، لباسم زیاد ساده نه، یه کاری که کار شده باشه روش، 3 تا میتونه تحویل بده. خب حالا یه لباسی که کار شده روش و کامل دیگه، همه چیزش کامله، یعنی روزی 3 تا، اگه یه ماه بخواد روزی 3 تا بدوزه میشه چقدر؟ شما اون لباس میشه رو 90 تا. آره میشه 90 تا. خب. شما حداقل اون لباس رو حداقل اجرت رو دارم میگم نه اصلا بحثم اجرت رو نگیم. نیست. نه. 1 میلیونه اصلا نیست. من میگم اصلا همه رو رایگان بدوزه. خب میشه 90 تا. حالا بگیم آقا یه 10 تا هم اون ور ماه بدوزه، میشه 100 تا. 100. خب یه NFT هست که اسمش It's Nothing، یعنی هیچی نیست. خب یه دونه صفحه سفیده، یارو فقط همینجوری پشت سر هم داره آپلود میکنه. یه صفحه سفید؟ آره یه صفحه سفید، هیچی نداره، 60 تا. خب اسم NFTش هم هیچیه. آره هیچی. بعد قیمت اون کالکشن NFT یا فارسیش میشه مجموعه اون مجموعه NFT قیمتش 15 اتریومه. 15 اتریوم الان تقریبا میشه نزدیک 30,000 دلار. نه آره 30,000 دلار. خب هیچیه. حالا فکر کن شما این 100 تا لباس رو یه عکس خوب ازش بگیره، خب ببره NFT. آره یه عکس خوب بگیره، بره اونا رو، حالا تو یه سری سایت ها هستش که مخصوص NFT فروش NFT، بره اونجا آپلود کنه، خب یه کالکشن بسازه، بعد دوباره یه کالکشن دیگه، دوباره یه کالکشن دیگه. خب این که هیچی بوده 15 اتریوم قیمتش بوده. و فکر کن یه لباس خوب بدوزی خوشگل، بعد یه چیزی که مثلا منی که مثلا خیاط نیستم نگاه میکنم حال کنم. خب بعد من میرم سمتش، میگم خب حالا این 100 تا داره دیگه، بذار یه پیشنهاد بدم یکی از NFT هاشو بخرم. خب همینجوری فکر کن اولین پیشنهاد شروع میشه. آره. همون پیشنهاد اولو که بزنی یه پیشنهاد پشت سر هم میاد، یارو میبینه آقا یکی پیشنهاد داده، میگه بذارم رو دستش، میرم یکم بیشتر میدم. من بحثو خلاصه جمعش کنم بچه‌ها یه نتیجه حالا یه تبلیغ کوچیک میتونم کنم. اگه دوست داشتن تو کامنت ها بگن، حالا تو کانال خودم یاد میدم که آقا چطوری NFT بسازی و چطوری اکانت NFT داشته باشی. حالا کانالمو این بالا میارم حالا تو کانال خودم، حالا تو 3-4 تا قسمت ویدیو میگیرم کامل آموزش میدم که آقا از اول
چون خیلی ها اصلا نمیدونن سایت چیه. من میدونم حالا چه بعدشون بیاد چه خوششون بیاد، خیلی عقبن دیگه. دقیقاً همین. من خیلی روک حرف میزنم. من از همون اولش یاد میدم که چطوری مثلا توی سایت مثلا ریریبل که یکی از معتبرترین سایت NFT اکانت بسازی و NFT تو بفروشی. بسیار عالی. بچه من میخوام یه جنبندی بکنم، دقت کن. اول صحبت چی گفتیم؟ گفتیم آقا دلار، طلا، زمین مرجع سنجش ما بازاریا هستن داخل خود ایران. خارج از ایران هم طلا و دلار هستش. ما داخل ایران ریالی پول در میاریم ولی با دلار داریم محاسبه میکنیم. با خاطر همین خیلی عقبیم. خیلی همون هم که بلد نیستیم مثلا اینو محاسبه بکنیم. همش میگیم چه ربطی به دلار داره، چون دلیل اون ربطشو نمیدونیم. حالا ما میخوایم به شما چی بگیم؟ میخوایم بگیم آقا دلاری، شما میخوای ریال در بیاری تبدیل به دلار کنی، میدونی چند 40,000 آره 40 خورده 40 در خورده حال حاضر هر ثانیه یه قیمته. 40,000 برابر عقبی. تازه من تومن به دلار دارم حساب میکنم، به ریال حساب کنم خیلی بیشتر میشه. میشه 400,000 برابر. من میگم آقا به دلار در بیار. نمیخواد تبدیل کنی، همونو مستقیم به دلار در بیار. هر کی هم میگه نمیتونم اشتباه میکنه. کار نشد نداره. کار نشد نداره. یه آموزش ساده، شما روز اول نه خیاط بودی، نه آشپز بودی، نه راننده بودی، یاد گرفتی همین کارا رو انجام دادی. اینم مثل همونا. اگر خواستید من تو کلاسام دارم یک سری مطالب رو بهتون میگم. حسین آقا انا آدرس کانالش و چنلش رو داد، میتونید برید اونجا آموزشش رو ببینید. و افراد دیگه هم هستن که دارن در این حوزه فعالیت‌های حرفه‌ای انجام میدن. حتما برنامه قبلی رو نگاه کنید. اطلاعات خیلی مفیدی بهتون داده شده. انقدر نشینید زور بزنید 2 تا لباس بیشتر بدوزید. به جای 10 تا 2 تا بدوز، ولی به اندازه 10 تا ازش پول در بیار. قرار نیست پشت چرخ خیاطی پیر بشی. لایوها رو فراموش نکن داخل آپارات. پستای داخل این اینستاگرام رو نگاه کن. چنل یوتیوب رو، این کوکو بود. بله اسمش کوکوه، این همیشه با ماست. بچه‌ها اگر از این برنامه خوشتون اگر از این برنامه خوشتون اومده حتما کامنت بذارید که ما اطلاعات بیشتری در اختیارتون بذاریم. میبینمتون دوباره. کوکو ریخت. آره. اپالاس بود میشه ریخت.